زنی که سطر باشد نمازهایش را خواند ولی قرآن نخواند، التماس جواب دهید. خوش به حالتان خواهر عزیز. اگر شما قرآن خوانده هم که نتوانین، صاحب سطر و حجاب هستین، خوش به حالتان. خدا شما را همیشه در رحمت خود شامل گرداند و کوشش کنید خواهر عزیز که از جمله قرآن خوانها باشید، مثل بعضی جوانای ما بی پروا نباشید. دویم زنی که سطرش را گیرد دویم باره کند، خدا او را میبخشد یا نه؟ مثلا یک بار سطر میکند، بعدا باز همون لباس هاش میپرتاید، باز مقصد در دل که نور ایمان است، محبت از الله و الرسول است، باز همون دویم باره استفاده میبرد. الله او را میبخشد؟ بله، الله او را میبخشد. خب اکای حاجی مرزا، من یک خواهر اسلامی دارم، 2 سال شد که فرزند نمیکند. التماس در حقش از منبر رسول اکرم دعا کنید که صاحب فرزند صالحه گردد. در حق پدر مادر من و اهل عائلمون از منبر رسول اکرم دعا کنید، خصوصا در حق من و خواهر اسلامی که مخلص اشدی شما هستیم. خداوند شما را نگه دارد. ما دعا میکنیم که مسجد محمدی شما مثل صحابگان پیامبر صفشان زیاده گردد و ما در حق شما دعا میکنیم. خداوند اون خواهر هم صاحب فرزند سالم و صالح و پدر و مادر و اولاد اجداد خداوند گذشته باشند، رحمت و مغفرت، زنده باشند. خداوند خاتمه کارشان به خیر گرداند. آمین یا رب العالمین. داملای عزیز، در تلویزیون طالع ناعمه میگویند که مگر فالبینی نیست، یعنی حالا که فالبینی در دین اسلام ما اجازت نیست. برنده ها میگویند که ستاره ها این گفت آن گفت. شما داملای عزیز بگوید که این سخن ها راستن یا راست نیستن؟ نه، دروغن. او طالع ناعمه گفتگی خودش یک فال دروغ است. و این خاطر وای ستاره میگوید، مهتاب میگوید، آفتاب میگوید، اینا هیچ کدامش اعتبار ندارد. مبادا یکی شما به همون با توجه گوش ناندازین که گناهگار میشوید. فهمیدین دادار عزیزان؟ هیچ وقت او ستاره ها میگویند فلان میگوید، این یگان اساس ندارد. اینا برعکس دروغ از همه اینا، هیچی اونا گفته نمیتونن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سوال از قیستقوز خوجند. یکم سوال: کنز الحسین چی کتاب است؟ آیا خرید و فروش او و استفاده او، پول او، حج از پول وی می روند درست است یا نه؟ نه، درست نیست برادر عزیز. کنز الحسین همه شما می دانید که کتابی هست که بسیارتر گویم با او دلگرمی ها و دلخنکی ها همه از همین کنز الحسین است. به این خاطر این خرید و فروش جایز نیست دادر عزیز. پولش هم برای شما حلال نیست. و آن کسانی که حج می روند حساب کنند که حج از گردنشان ساقط، لیکن پاداش حج در نامه اعمالش نیست. عبادت میکنی لیکن خالی از اجر هست. برای همین اینا جایز نیست اینها را خرید و فروشش. دوم، یک داملا در طرف شمال جمهوری هست، کم طرف خودشون گفته است. خب تومار میدهد، میگوید که در 150 کار گشایش میدهد. حقیقت دارد یا ندارد؟ راستی بر من همون تومار کتاب هایی که هستند اونا را از نظر گذرانیدگی هستم، لیکن تا حال در یگان نسخه وی نخواندم که در 150 یا 200 کار شما گشایش باشد. اینا نبودن در کتاب ها. اینا خودی بافته همونا هست که خریدار زیاد شود. این دیگر یگان معنا ندارد. فقط خدا رحمت کند صاحب فقه و سنه را سید سابق در کتاب خودش میگیره که اگر آیت قرآن باشد در همون نسخه های توماری که می نویسند، اگر همون آیت قرآن باشد اجازت میدهد. دیگر هر گونه رقم ها و سخیمه هایی که در کتاب ها آوردن اونا را کلا از جمله شرکیات میدانند و اونا را گفتن در بر نکنید. خب السلام علیکم داملای عزیز و محترم. حاجی مرزا،
ما یک گروه زنان محله شهر دوشنبه که زنان اسلامی هستیم با شما با مراجعت آمدیم. شوهرم 18 سال باز با قمار و کازینوهایی که در هر یک قدم شهر جایگیر است بازی‌های بی معنی می‌کند. در ما نه خانه نه چیز ماند. چی مصلحت می‌دهید؟ در هر نماز جمعه ما برآمد شما را گوش می‌کنیم. شما درباره حرمت زن و مرد میگویید، ما همه این گفته‌های شما را اجرا می‌کنیم، لیکن شما بگویید آیا مردی که مینوشی و قماربازی کرده فکر زن و فرزندش را نمی‌کند چی باید کرد؟ دامنای محترم، کمی درباره این گونه مردان کمی هم که باشد سخن بگویید. التماس با ما زنان اسلامی یک دعای دهید که از راه بد بگردند، با راه راست این شوهرهای ما روند. با احترام، یک گروه زنان از شهر دوشنبه. خداوند بازم توفیق و هدایت شما را بیشتر سازد و خداوند باز هم ایمانهای شما را خواهرای عزیز قوی‌تر گرداند، زیرا ایمان داشتن شما، حیا داشتن شما، خدا ترسی شما، این بسیار بسیار در عائله، در خانه نقش خیلی بلند می‌بازد. خوش به حالتان خواهرای عزیز، خوش به حال آن خواهری که خدا را میشناسد، خدا را عبادت میکند. خوش به حالت. انشاءالله تو وقتی با خدا نزدیک باشی، تو وقتی با رسول نزدیک باشی، تو وقتی صاحب جای نماز باشی، فرزندهای تو هم فرزندهای با تربیه هست. شوهر تو مثل که در جنت چگونه راحت است، در دنیا همون راحت از پشت تو میبینه. زیرا که زن خدا ترس، زن به خدا نزدیک همیشه چی است؟ پایبند احترام شوهرش است. خوش به حالتان. لیکن منم خواهر عزیز در عقیده شما هستم، چگونه که شما درباره احترام زن و مرد گوش کرده باشین. من حقهای شما را برای تمام شنونده ها بیان کردم و مسئولیت خود ما انشاءالله از گردنم دور کردم تا که تمام مردها دانند و شنوند که زنها هم بالای اونا حق دارد. خدا را شکر من رسانیدم. لیکن امروز اون مردی که زن دارد و پایبند مینوشی است، قماربازی است یا کازینو هست، یا گویم با دیگر کارهایی که اسلام ما جانبدار نیست، وقتی وی پیرو می شود، خواهر عزیز این نشانه بدبختی خود همون مرد است. حتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم کفا بالمرء اثما ان یضیع من یقود، تا قیامت برای مردهای امت خودش از روی وعید بس است. ای مردهای امت، ای بنده های خدا، الله بیان میکند اگر یک سامان تو که ما او را برای اهل اولاد تو به تو نصیب کرده بودیم، تو اگر در راه نادرست صرف کردی، برای شرمنده شدن تو در روز قیامت انا همین بس است. گفته یک سامان تو برادر عزیز، خدا مبلغ برای ما نصیب میکند که ماها باید گویم برای آبادی خانمان، برای فرزندهامان، برای عائله هامان این پولها را صرف کنیم. این پولها برای قماربازی و برای مینوشی و برای در کازینوها صرف کردن و برای ناس و سیگارت خریدن نیست برادر عزیز. این آدم ها در پیشگاه خدا جوابگرم، به خدا قسم. حبیب خدا صراحتا گفته ایستاده است برای شرمنده شدن تو در میدان قیامت انا همین حدیث گفتم بس است. بسیاری بسیار نادرست است برادر عزیز. بیاین اکنون ما بیدار شیم. انشاءالله باید دیگر اکنون عقلهای ما و شما بسیار باید بای باشد، ذهنها باید بسیار کشاده باشد. یک بار دیگه با یاد شما بیارم، یک فاتحه رفتیم که فاتحه خودشم از اسلام نیست، لیکن تا حال چیکار کنیم که بنده های خدا گفته اون صوفی علیار خدا رحمتش کند بنده بودی ولی زنا مردی بندگی را به جا نآوردی. بنده بودی نامد میگفتم بنده خدایا، بنده خدایم، لیکن تو نامرد میگوید بندگی را به جا نآوردی. ما میگیم فاتحه از اسلام نیست،
فاتحه روز به روز با سورت دارن. پنجشنبه از اسلام نیست، رفته خورده استم بی پروا نمیترسن. 7:40 از اسلام نیست، مردم رفته این خیره کو، آ خیر نیست وای. مذهب من میگوید، کتاب من میگوید برادر عزیز و گرامی. مرد که آخی شما ما نمیخواهیم که به نام الله شما را یک تا سخن سخت گوییم. ما را چی بلا رسیده است؟ و خدا تعالی در قرآن الرجال قوامون علی النساء، تو در خانه بالای زن، حکمران زن وزیری توست و تو پادشاه او هستی. اگر میگویی آخی ممکن است برادر عزیز نکن این کار، خیلی زنک گفته که زنک کردیسته و پیشگاه خدا در فردا همینه دلیل ما، همینه حجت ما که زنم گفت میشه آدمی. دادر عزیز باور کنیم پایبند این نشویم، گناهگار میشیم به خدا. به خدا گفته ایستادم، به خدا کفارت داره. مردک فاتحه کرده در خانهش، فاتحه میریم. اون زمانه کلی با منعش نبود، گپ و چپ و گویم که اینا نبودن. خنوکای زمستانای در بالای دسترخوانش شرم نکرده، خیلی بیچاره در عمرش ما را ندیده باشه، او در عمرش مسجد نیامده باشه. چی میداند که مثال مسجد چیه؟ مثال چی میداند که ملا چیه؟ چی میداند که خدا را برای چی فرستاده است؟ در بالای دسترخوانش 2-3 شیشه عرق ماندگی فاتحه. وقتی ما نشستیم پشت ما طرف همون تیریزه، آینه های همون تیریزه آینه نداره خانش، از پس همون شمال آمده گردنا من خورده زه، در دسترخوانش عرق داره. آتا از شیشه عرق آوردن آخه کودکی تو از تو چی عبرت میگیره؟ ای به تمیز آخه وای مثال تو شیشه خانه تا آباد که کودک تا خنکی نزنه، تو بیمار نشوی. برای همین برادر عزیز و گرامی سومه ها را در این راه صرف نکنین، علال خصوص مادرای که الان صدای مرا میشنوین. من به شما مراجعت میکنم چیکار کنم که امروز لجام خانه در دست شما بوده است. شما که از خدا ترسین، اینا نترسیدن، اینا اجرا نکردن، اینا به سخن رسول و الله و خدا رحمت کنه مجتهدای ما را، چه ابن عابدین شامی رحمت الله علیه در دلالمحتارش چه بیانی خوب کرده است، چه خدا رحمت کنه محمد عمر سربازی منبع العلوم که نو فرستاده است، چه خدای نظر فتاوای محمودی در این کتاباش همه مذهبی هستند، در این باب بیان کردند. و این خاطر خواهر عزیز از این مسئله ها مردکاتان نگه دارین، همین ها را نگذارین که بیچاره ها مثال خیلی به حال 1400 میآوند، شما با نادرست سرشان کنین، هم شما هم اینا در پیشگاه خدا جواب دارن. خوب برای همین خواهر عزیز منم جانبدار تو هستم. ما درباره عرق نوشی، درباره قمار چه برآمدهای خیلی گویم پر تأثیر و سختی را بیان کرده بودیم که تا که شاید یگان برادر ما گوش اندازه و از همین راه گرده. ما به همین خاطر اون اینقدر گویم که سختتر برآمدها من بود. لیکن خواهر عزیز دعا کن که خداوند از همین راهی بد گرداند، فقط دعا کن. ما هم جانبدار نیستیم، ما هم میخواهیم شما صاحب خانه باشین، صاحب گویم که خانه های زیبا باشین، دسترخانکاتون از همه شرایط بای باشد. ما جانبداری او هستیم. همین مردهایی که در نزد من میشینن همگیش ما دعوتی بر همه داریم که برادر عزیز و مهربان فقط پایبند کار باش، خاندان تا آباد نگه دار. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، من یه سوال دارم. سوال من همین است که شما در مسجد شکرخان در نماز جمعه امر کردید که روز قیامت تا 4 سوال را بنده جواب ندهد از قبر بیرون نمی شود. همان سوال ها از جانب خدا به سوی بندهش چی بود؟ جواب گوید خدا همه دامله های تاجیکستان را نگه دارد، خدا شما را هم نگه دارد. ما در مسجد شکرخان بله همین نزدیکی قطع یک برآمد داشته بودیم.
که بعضی از برادرها شاید بودن، همونجا گفته بودیم لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن عمره فيما افنى وعن جسمه فيما ابلى وعن علمه فيما فعل فيه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما انفقه. اکنون من مختصر میگذارم برادر عزیز، فقط شما این فهمین که از 4 سوال خداوند روز قیامت ما را در نزد قبر ما میپرسد. ولی قدم نازده. یکم عمر در کدام راه صرف شد. خب اینا را که سوالی هست که شماها باید چیکار کنیم؟ همه کسا تیار کنیم. عمر در کدام راه گذشت. دویم سوال جسم، دست ها، پایه ها، چشم ها، گوش ها در کدام راه خدمت کردند. دویم سوال. سوم علمی که به تو داده بودیم، علم پنهان کردی یا علم از بنده های خدا ترسیدی و حقش نگفتی، یا علم فقط برای درآمد جیب خودت استفاده بردی، یا با علم مردم همه را تلاطم انداختی، اختلاف انداختی، فتنه انداختی، مردم به گروه ها تقسیم کردی. از علمت خدا میپرسه. ان علمی فیما فعل فی، از علمت میپرسیم چیکار کردی با این علم. چهارم از مال پروردگار میپرسد. 2 سوال از مال، 2 سوال است. من این اکتسبه و فیما انفقه، از کجا منبع درآمد داشتی، در کجا صرفش کردی. اینا را ما باید تیاری داشته باشیم. انشاءالله این بسیار شرح کلان طلبی یک جمعه قطعا بود نمیشود، لیکن انشاءالله فکر میکنم که برای ما و شما کفایت میکنه. خب السلام علیکم دامنای عزیز، من سرتراش هستم. وقتی نماز جماعت آمد که یک شخص برای موی سر در آمد، جماعت روم یا با او باشم؟ این برادر ما بسیار بچه که خوب انسانی مسلمان بوده است، ایماندار بوده است، فقط ساده بوده است که مثال وقتی که نماز جماعت می آید، مقصد همون کلینتی ما گوییم وارد سرتراشخانه می شود، پای نماز جماعت شوم یا برای 2 سامانی جماعت ترک کنم؟ سوالش همین است. برادر عزیز و گرامی، الحال من در ابتدا چی گفته بودم؟ به تخت و تاج و رنگ و آب این فانی چی می نازی که بعد از مدت اندک به خاک دهر یکسانی. البته انسان باید که هیچ وقت گویم به خاطر 2 سامان یا به خاطر 3 سامان نماز جماعت را ترک نسازد. البته همه وقت ببینین پیشتره ها مردم ما چی میگفتن که کار آخرت را از کار دنیا مقدم دانستند. مقصد وقتی کار آخرت که آمد، ماها باید چکار کنیم؟ کار دنیا ما ترک میسازیم و از پی کار آخرت ما میشیم. برای همین دادر عزیز شما پایبند نماز با جماعت باشین. دوم سوال، خواب در حالت جنابت درست است یا نادرست؟ مثلا حالت جنابت وقتی انسان شب با زن خود خانه‌داری میکند، پیش از آنه که غسل کند خواب کند با همون گویم جسم جنابت، یا که اول غسل کند و بعد خواب کند؟ شرطش چگونه است میگوید؟ نزد سعید ابن مسیب و نزد سفیان ثوری و نزد امام ابو یوسف رحمت الله علیه غسل کردن پیش از آنه که تو خواب کنی مباح است. مقصد غسل کنی نکنی باکی ندارد، حضرت بیان کردن. خب لیکن نزد 4 امام، چه حضرت امام ابو حنیفه، چه حضرت امام مالک، چه حضرت امام احمد حنبل، چه شافعی، گویم که غسل کردن مستحب است. مثلا شما در حالت اگر جنابت باشین، خواهین که خواب کنین غسل نکنین، شما در اجازت است که خواب کنین. و الا اگر مستحب گفتن 4 امامان مستحب گفتن، اگر رفته طهارت کنین آمده بعد خواب کنین، اینش با بهتر گفتن. و الا اگر نکرد و خوابم که کرد و ما گناهگار نمیتونیم شماریدن.
خب سیوم سوال دادن سلام به آدم جنوب چه خیلی است؟ سلام به آدم جنوب چه حکم دارد؟ اصلا خود جنابت این گویم که نجاست حکمی است، یعنی اثر همون نجاست در ظاهر آدم آشکار نیست. و این خاطر امام نووی رحمت الله علیه صاحب شارح صحیح مسلم میگوید اعضای آدم جنوب اعضای زنی که در حیض است، اعضای زنی که در نفاس است، یعنی اینا اعضاهاشون درست است، حلال است، سلام با اینا باکی ندارد. و این خاطر با آدم اگر جنوب هم که شما سلام هم که کنین شما گناهگار نمیشوید. امام نووی شارح صحیح مسلم خدا رحمتش کند بیان کردن. السلام علیکم حاجی داملا، خدا شما را حفظ نماید. سوال مرا جواب گویید. یکم، فتنه به تاجیکی چی معنی دارد؟ دویم سوال، یک دیسک گوش کردیم در دوشنبه، یک نفر از برنامه نور از امریکا به نام اسمت الله مطهری گفت که شعبه ابن مغیره زناکار است. استغفر الله. شعبه ابن مغیره برادر عزیز و گرامی، فتنه سوالی که یکم داده است برادر ما به تاجیکی خیلی معناهای بلند دارد، معناهای زیاد دارد خود کلمه فتنه، زیرا که خدا در قرآن انما اموالکم و اولادکم فتنه بیان میکند. یا حبیب خدا میگوید ان لکل امت فتنه و فتنه امت المال. ببین فتنه ها، کلمه فتنه چقدر استفاده میشه. در سوره تغابن پروردگار گفت به درستی این که مالهای شما و فرزندهای شما برای شما فتنه هستند، زنهای شما، فرزندهای شما برای شما فتنه هستند. در جای دیگر پیغمبر خدا چی گفتند؟ از برای هر یک امت فتنه هست و فتنه امت من مال است. پس از این معلوم شد است که فتنه در اینجا به معنای آزمایش آمده است، امتحان. لیکن معناهای دیگر فتنه هم مقصد پراکندگی، عذاب، دهشت، خب همه اینا گویم اختلاف، همه اینا در زیر کلمه فتنه داخل می شود. همه اینا در زیر کلمه فتنه داخل می شود. حتی که امروز این برادر گفت که یک دیسک تماشا کردیم از برنامه نور که اسمت الله مطهری گفتگی از امریکا برآمد کردن. پیغمبر خدا را که اینا گویم حبیب خدا ماها را تأکید دارند که به اصحاب من نزدیک نشوید، اصحاب من دشنام ندهید. و حتی این بزرگی خدایی که نام ایرا اون شخص همچو زناکار گرفته است که خیلی انسان بدبخت بود است. من فکر میکنم که وای شیعه بود است، هیچ وقت وای اهل سنت نیست. به این خاطر زیرا که این صحابه پیغمبر از جمله آن کسانی هستند که در زیر همون وقت صلح حدیبیه، در زیر همون درختی که بیعت الرضوان صورت گرفته بود، در سوره فتحنا پروردگار گفت من از آن مؤمن هایی که در زیر درخت به تو بیعت کردن من از اونا راضی شدم. الله از اونا راضی شد که این صحابه پیغمبرم در زیر همون درخت با پیغمبر بیعت کرده بود. این انسان و چی میگوید؟ این زناکار است. این بدبختی هست برادر عزیز و گرامی. و دادر عزیز، من جمعه گذشته به شما گفته بودم همین دیسک هایی که بحث ها نویسندگی، همین دیسک هایی که خیلی گویم در داخل اونها انسان وقتی گوش میکند ناراحتی و خیلی گویم بدبختی های زیاد ده
در داخل اون میبیند. دادر عزیز از اینا دور باشین، دور باشین. باور کنین در پیشگاه خدا گناهگار هستین. شرم ناکرده با بعضی هاش دیسکا را در مردم به پول تقسیم میکنن. تو برای مردم دیسک تقسیم کن، درباره زنا باشه، درباره عرق باشه، درباره حرمت پدر و مادر باشه. چی بوده است؟ یک عالم یک جاهل دیگر تنقید کرده است، اینا خرسند شدن و باید تقسیم دارند. از خدا نمیترسی؟ اینا را گوش نکنین، اینا را حتی قبول نکنین. خدا در قرآن سوره نور دا چی بگوید؟ ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه. ببینین چی بیان میکنه پروردگار؟ فی الذین آمنوا لهم عذاب علیم فی الدنیا والآخره. خدا میگوید آن کسانی که وقتی که یک چیز فتنه باشد، یک چیزی که به فایده دین نباشد و در دست مردم تقسیم میکند، اینها در پیشگاه پروردگار در عذاب علیم روبرو میشود. برادر عزیز و گرامی، کیست همو انسان بی خطا و بی سهو؟ کجا هست همون آدم؟ از همین مسجد ما برادرها خیلی خودشان ثبت میکنند شاید قریب تا 200 تا کسیته ها برآمده باشد. چی در داخل اونا سهو و غلط نیست؟ در ده ها جای اون ما لغزش کردگیم، خطا کردگیم، خود مانگوش کردگیم. بعضی برادرها در خلوت آمده ما را خطایامون گفتند، ما اصلاح کردیم، ما قبول داریم. آدم بی غلط و بی خطا نمی شود. تا جایی که سیر یک آدم شما پوشانین، او را باید سیرش آشکارا کنین. ما هر روز بین عصر و شام همینجا یک نیم ساعت موعظه دارم. حدیث خواندم از بخاری، اگر کور نباشی همون صحیح بخاری را بخوان. حبیب خدا گفتن من غسل میتا فکتم علیه غفر الله له 40 مرتا. ببین یک آدم مرده را اگر کدام شما شستین، یک مرده را وقتی تو آب گرفتی و مرده را میشوی، پیغمبر خدا گفت وقتی در جسم همون مرده تو کمبودی ها دیدی، مثلا تو را آدم نقصان بسیار دارد، همون کمبودی های همون را اگر تو پوشانیدی، الله 40 مراتبه تو را مورد مغفرت قرار میدهد. 40 مراتبه و 40 بار گناه های دنیا و آخرت می بخشد. مرده را اگر تو به شرطی که کمبود شب پوشانی، ولی زنده را کجا ما بیان کنیم؟ ایرا برای خود چیکار کردن؟ ایرا برای خود اکن نمیدانم این چی وظیفه باشد، این چی مسئولیت باشد، این چی مقصد باشد. یا فکر میکنن این خدمتی در اسلام است؟ بسیار بدبختی از دادر عزیز. اصلا باور کن برادر عزیز، کدام تو اگر ذره به ما اخلاص داری، محبت داری، نصیحت من برای تو همین است. دادر عزیز به این دیسکان نزدیک نشوی. و حتی کدام اونا راستی کدام عالمی در سنگ زد تو گوش کردی، تو گناهگار هستی. شما پیشواهاتون پشتیبانی کنین، داملهاتون حرمت کنین، به قدرشان رسین و به فایده جان تو و فایده آخرت تو میگوید. این بدبختی است به نام خدا. یک یهودی ایراد گرفته است، ولی ببینید نکو یهودی دشمن خدا، دشمن اسلام ایراد عجیب گرفته است. ایراد مقصد ما را کمبود ما نگرفته است. خودش یهودی کو گویم دشمن خداست، لیکن کمبودش بسیار گپی خوب گفته. چی گفته است؟ گفته است مسلمان ها قرآن نمیخوانند. ببینید مسلمان ها قرآن نمیخوانند. غلط گفته است. و شما اگر خدمت در اسلام کدام میخواهید مردم قرآن خوان کنید. این مسجد ما شاید 4000 آدم زیادتر آدم دارد، ممکن 70% قرآن خوانده نمیتونه. و شما مردم قرآن خوان کنید. قرآن که در دستش گرفت باز لذت ایمان او زیادتر میشود. شما جلب کنید مثل دیگر دامله هایی که داریم الحمدلله زانوها ماندگی تا بیگار مردم تعلیم میکنند، مردم قرآن خوان کنید. باز در دوام همون یهودی چی گفته است؟ اگر قرآن هم که خوانند معناش نمیفهمند. ببینین اراده، ببینین کمبود، ببینین ولی معنای قرآن ما نمیدانیم، بی سوادیم، بی فهمیم. این خدمت مرحمت قرآن خوان که مردم
و مردم معنی قرآن درس بده. حتی گفته است اگر معناش هم که فهمند عمل ندارن. ببینید چه عجیب ایرادی خوب گرفته است. و شما مردم عامل قرآن گردانید، عمل کننده در قرآن گردانید. چی بود از به همین 4 موضوعتان؟ این فتنه را ببین، این اختلاف را ببین، این پراکندگی را ببین، این دشمنی را ببین، همین خدمت است. برای همین دادر عزیز از این دیسکا دور باش. این بحث علمی نیست، این مصیبتی در اسلام است. شما بسیارتر آنچه که به تربیه ما و شما بس و بسیارتر گوش کنید. من جمعه گذشته اعلان کرده بودم، باز به شما میگم دادر عزیز، رویش نماز رسول الله از دیدگاه امام ابو حنیفه، کتابی که الحال در پیش من است، جمیل احمد نظیری خدا برکت دهد، امو پیر تاجدین کسی باشد با حرف عروسی گردانده است. از همین گرفته استفاده برین، سرچشمه مذهب ما و شماست. همش دلیل است، همش اثبات است. کسی میگه ضعیف است، دروغ میگه. همین گیرین دادر عزیز، انشاءالله یگان کمبود در این کتاب نیست. پیروی همین آنچه دلیلایی که از صحیح بخاری، صحیح مسلم، ابو داود، نسائی، ماجه، خدا رحمت، از مصنف ابن ابو شیبه، بیهقی، طبرانی، از همه محدثا بیچاره جمع کردن آوردن. ای خدای. السلام علیکم که حاجی میرزا، من یک سوال دارم، میخواهم با سوال من با پررگی جواب دهید. در قشلاق شکرخان یک گروه زنان حضور دارند که عبارت از 20 نفرند. اینها روز 26 مرد خب اشگلان کردند. علال خصوص مادر من هم در همین معرکه بود. من آنها با آنها گفتم که این کار رو نکنید، آنها با من گفتند که تو کاری خودت را کن، وهابی. و اگر همین کار را نمی کردم بگاهی 28 مرد باران نمی بارید. میخواستم که اکه حاجی میرزا با همین سوال در کسیت سوال و جواب و این عمل این زنها روشنتر خبر دهید. با احترام مخلصی شما. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا. سوره نوح. اشگلان کردن به خاطر باران آمدن، اکو خدا رحمان و رحیم است دادرای عزیز. و الا اگر در همون ساعتی که اشگلان می شود بیشک از جانب خدا اگر عذاب بارد به نام الله ممکن است. وقتی انسان ها اشگلان میکنن و با اشگلان چیکار میکنن؟ باران طلب میکنن. این قهر الهی را بیدار کردن است. مادر عزیز بارانت میفاره، شوهرت حرمت کن. بارانت میفاره، 5 وقت نماز تا بخوان. بارانت میفاره، سر و گردن تا بپوشان. خدا در قرآن ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیهم برکات من اهل السماء والارض. پروردگار در سوره اعراف بیان میکنه مادر عزیز، اگر شما ای مردم دهه شکرخان، ولو ان اهل القرى، ای مردم شکرخان، ای مردم دیگر دهه هایی که حیات دارین، ایمان به خدا آرین، واتقوا، از پروردگارتان به پررگی ترسین، لفتحنا علیهم برکات من السماء والارض. قسم به نام بزرگیم دروازه های باران از آسمان کشاده میکنم. الله بیان میکنه، نمیگوید که اشگلان کن. اشگلان چی هستیم؟ سوره نوح گفت فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا. اگر شما خواهید که باران من در بالای سر شما ریزد، شما طلب مغفرت گناه به سوی خدا کنید. اینجا باران میآید. اشگلان این غضب خدا است. شاید از روزی که تو اشگلان کردی تا امروز مردم باران ندید. این بدبختی اما اشگلان تو است.
ای خدای، بر سرم ذکری خدا باشد خدا را بنده ام، بر روحم شرم و حیا باشد خدا را بنده ام، بینوایان منتظری خیزمتی مردانه اند، راضی از من بینوا باشد خدا را بنده ام. السلام علیکم بابای حاجی میرزا. من حکیم جان شهروند شهر کولاب هستم. وقتی که ماهتاب یکم روز می شود مردم رو بر روی او می نگرند و در دل چه آرزوی داشته باشند بیان میکنند. آیا درست است یا نه؟ بهترین صورتش کدام است؟ بله، وقتی شما ماه را دیدین، ماهی که نو می براید، ولی بعضی برادرها گفتن بعضی‌ها 3 بار از جاشون می پرند. و اینش نو شده است. این پریدن معنی نداره. شما وقتی رو بر روی همان ماهتاب ایستادین، قاعده سنت همین است: ای ماه، رب تو و رب من الله است. فراموش نکن. تو هیچ قدرت نداری، تو هیچ توانایی نداری. آن اللهی که رهبر من است، آن اللهی که خالق من است، حکمران تو هم انمان الله است. پروردگارا دعا میکرده ایم خدای برای ما توفیق و سلامتی و ایمان کامل را نگه دار. این دعای است که حالت ماهی نو دیدند شما دعا کنید، لیکن حتمی اعلان کنید ای ماه، رب تو و رب من الله است. یکی مبادای مثال مناجات نکنین ای ماه، ما از تو توفیق میخواهیم، ما از تو روزی میخواهیم، ما از تو دیگر که تو بشک ایمان تبایی میتی. دوم، بابای حاجی شما در هر موعظتان به مردم مسلمان میگوید که 5 وقت نماز رو در مسجد با جماعت گذارید و ما این رو به خود قبول نمودیم. وقتی که ما به جمهوری روسیه می رویم نماز رو در مسجد روزها گذاریم، درست است یا نه؟ خب برادر عزیز، اکنون مسجدها در روسیه شکر خدا اونجا هم آباد است. اونجا مسلمان ها در مسجد نصرانی ها نماز نمی خوانند یا نصرانی ها در مسجد مسلمان ها، بلکه اونجا هم مسجدها وجود دارد، اونجا هم جمع آمدها هست که هر روز ما با صدای تلفن با اونا صحبت داریم.